میخوام هر وقت از این سرزمین بنویسم دفتر خط خطی، پیگشتن غلطیم و درستش اینه در نریم. چقدر حرف زدیم گفتیم که میشه بعد از این، باز دیدیم عقبیم از اونا که نگفتم بلدیم. ترسیدن تو دیدن دست شمشیرم، اونا که نزدیکم شدن برای جنگیدن. من شدم قوی تر، جنگیدم با اهریمن، فهمیدم با دویدم قلبی اسب و ترپیدن. نه یا از این سم خبری نیست طبیعت، وقتی من حقیقتو میگم گوش کن عزیزم. اونا که دریدن بودن قده جمعیت، من همشونو بخشیدم حتی اون که یه زهری زد. میدونم خودم که دیوونه شدم، اینا شادن چون که بیرون نگودن، نمیدونن چی شده کهن. حیف تو هم با این گیسوی بلند شدن نمک به دست. من بودم یه چسب زخم دور از وطن، چقدر از اسطوره و دلن چه تنگ. خستم بیشتر کفشم که وضع تحمل کرد هر جا که رفتم، هرچند اینا حرفای تلخم ولی لبخند از دماغ قلبم. فهمیدم من ارباب جنگم، دنیا مرده مثل ترسه قبلا. بذار بمیرم و افسانه ترشم، بذار همه بفهم درد داره دردم.